گوشت رو فریز نکنین، چون هم کیفیتش کم میشه، همین که ممکنه مسمومتون کنه. البته اگه روش درست فریز و دفریز کردن گوشت رو بدونید مشکلی پیش نمیاد. این 4 تا نکته رو هیچ وقت فراموش نکنید. برای اینکه کیفیت گوشت حفظ بشه، اولا باید گوشت تازه باشه و دوم اینکه قبل از گذاشتن گوشت روی فریزر دقت کنید پوشش پلاستیکی گوشت محکم و خالی از هوای اضافه باشه تا رطوبت گوشت حفظ بشه. اگه خواستین گوشت رو یخ‌زدایی کنید، گوشت رو چند ساعت قبل توی یخچال یا آب سرد قرار بدین تا یخ‌زدایی به تدریج انجام بشه و هیچ وقت اون رو توی دمای اتاق یا داخل آب گرم یخ‌زدایی نکنید، چون خطرناکه و باعث رشد باکتریا میشه. اگه گوشت بیش از 2 ساعت توی یخچال یا 1 ساعت توی دمای اتاق بمونه، دیگه نباید دوباره فریز بشه. برای همین گوشت رو تقسیم بندی کنید و توی کیسه‌های جدا بذارید و فقط گوشت مربوط به یه وعده رو از فریزر خارج کنید. هر ماده غذایی که توی فریزر میذارین روش برچسب بزنید تا قبل از گذاشتن تاریخ انقضاض مصرف کنید. گوشت قرمز تا 6 ماه در فریزر و 3 تا 5 روز توی یخچال قابل نگهداریه. اینجا رازهای ساده داشتن زندگی سالم فاش میشه. همراه ما باشید.